سلام بچه‌ها، امروز اومدم یه تکنیک برای تعیین گروه بهتون یاد بدم که با کمک گاز نجیب بتونید هر عنصری رو تعیین کنید که تو کدوم گروه قرار داره. خب برای این کار حتما باید عدد اتمی گازهای نجیب رو بلد باشید. یه بار دیگه گاز نجیب رو اینجا واسهتون آوردم همراه با عدد اتمی هاشون که مطمئنا تا الان حفظ شدید: هلیوم، نئون، آرگون، کریپتون، ژنون، رادون و اوگانسون. خب برای این کار اول باید گاز نجیب همدوره اون عنصر رو پیدا کنیم که قبلا این قضیه رو براتون توضیح دادم و میدونید. بعد میایید اختلاف دو تا عدد اتمی، یعنی عدد اتمی عنصرتون و اون گاز نجیب، اختلافش رو از 18 کم میکنید و اون میشه شماره گروهتون. خب به عنوان مثال میریم سراغ یه عنصری مثلا مثل ژرمانیوم. 32 هستش. ما میایم 36 که گاز نجیب هم دورش هست رو منهای 32 میکنیم، میشه 4. بعد 18 رو منهای 4 میکنیم، این 18 عدد ثابته که شماره گروه میشه 14 و همونطور که میبینید ژرمانیوم در گروه 14 قرار داره. اما مثال بعدی عنصری که انتخاب کردیم مولیبدن هستش. خب عدد اتمیش 42 54 عنصر گاز نجیب هم دورشه، منهای 42 میکنیم میشه 12. 18 منهای 12 میشه 6 و این عنصر در گروه 6 قرار داره. بچه یادتون باشه که این جمع و تفریق ها رو خیلی سریع میتونید ذهنی انجام بدید و حتی اون عناصری که عدد اتمیشون به گاز نجیب خیلی نزدیکه با یک تفریق ساده میتونید شماره گروهش رو حدس بزنید. مثلا اگر یه عنصری عدد اتمیش مثلا 50 کافیه که بگید 54 منهای 50 4 تا از گروه 18 کم کنی و گروهت بشه گروه 14 و به همین سادگی این رو انجام بدید. حالا که تعیین دور و گروه رو با این تکنیک یاد گرفتی، جدول رو جلو خودت بذار، عنصر انتخاب کن و با این تکنیک دور و گروهش رو تعیین کن و چک کن ببین دور و گروهت درسته یا نه. برای ترفند و تکنیک های جدید با من همراه باشید.